شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، مرد باشه دیگر سر به زنها نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، سر مردان خدا را به سر نیزه زده، سر مردان خدا را به سر نیزه زده، مرد باشید دیگر سر به زنها نزنه، مرد باشید دیگر سر به زنها نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، بزن و سنگ اگر پر سر بازار زدید، بزن و سنگ اگر پر سر بازار زدید، دختران را به کنار سر بابا نزنه، دختران را به کنار سر بابا نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما ما نزنه، علی و فاطمه در بین شما ایستادن، علی و فاطمه در بین شما ایستادن، پیش چشم علی و فاطمه ما را نزنه، پیش چشم علی و فاطمه ما را نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، کشتنی فاطمه بین در و دیوار بسش، کشتنی فاطمه بین در و دیوار بسش، تازیان وطن زینب کبرا نزنه، تازیان وطن زینب کبرا نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، سر مردان خدا را به سر نیزه زده، سر مردان خدا را به سر نیزه زده، مرد باشید دیگر سر به زنها نزنه، مرد باشید دیگر سر به زنها نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، خنده به زخم جگر ما نزنه، بزن و سنگ اگر پر سر بازار زدید، بزن و سنگ اگر پر سر بازار زدید، دختران را به کنار سر بابا نزنه، دختران را به کنار سر بابا نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان خنده به زخم جگر ما نزنه، شامیان